أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين وإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. ترجمه این آیت بدین قرار است: و کار کسانی که اموال خود را برای خوشنودی خدا و تثبیت ملکات انسانی در روح خود انفاق میکنند همچون باغی است که در نقطه بلندی باشد و بارانهای دروش به آنها برسد و از هوای آزاد و نور آفتاب به حد کافی بهره بگیرد و میوه خود را دو چندان دهد. و اگر باران دروش به آن نرسد، بارانی نرم به آن میرسد و خداوند به آنچه انجام میدهید بیناست. در این آیت خدا نقشه وضعیت مؤمنین که در خواهش جلب رضای خدا در راه خدا انفاق میکنند ترسیم میکنند که اینها کسانی هستند که با داشتن این قصد در راه خدا خرج میکنند که اولین این که طبق دستور خدا در راه وی صرف کرده خوشنودی و رضایت خداوند متعال را به دست بیاورند. دوم این که قوم و مأموریت خود را استحکام بدهند. در این دوران مأموریت گسترش تعلیم و تبلیغ اسلام به دست حضرت مسیح ما سپرده شده است. بنابراین بر تابعین و پیروان ایشان لازم است که به خاطر تکمیل مأموریتشان جان و مال و وقت خود را قربان بکنند و وقف بکنند. پیامبران که در هر زمان به طرف هر قوم مبعوث می شوند به پیروان خود برای فداکاری مالی تاکید می کردند و حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز همین فرمودند که باید با قصد خدمت دین بخشی از اموال خود را در راه دین انفاق بکنید. همین امر نشانگر ایمان حقیقی است و البته که مؤمنین به خاطر دین فداکاری مالی را انجام می دهند و هدف از این قربانی ها این نمی باشد که کسی که مرهون منت خود بنهند، بلکه آنها آرزو دارند که هر جوری که باشد خداوند ما از ما خرسند و راضی بشود. و
نفس ما ثبات و استحکام ببخشد و در ایمان و ایقان راسخ و استوار گردیم. همینطور قوم ما پیشرفت بکند تا حد توان خود توسط اموال مستمندان و فقرا را استحکام ببخشیم و برای هدفی که به دست امام زمان و غلام صادق و حقیقی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیعت کرده ایم آن را به دست بیاوریم. پس این چنین مردم فراتر از اموال نفسانی فکر میکنن، نفسهایشان آنها را برای جلب رضای خدا به فداکاری ترغیب می دهند. آنها معیارهای فداکاری عالی فداکاری را برقرار می نمایند یا برای دریافتن آن سعی می نمایند. خداوند متعال نیز قربانی های همچنین افراد را میپذیرد و آنها را با افضال خود بهره ور می کند. خداوند از احوال دل ما آگاه است و نیت های ما را به خوبی درک می کند و به این دلیل او نمی بیند که کسی فداکاری بزرگ کرده است یا کوچک، پول هنگفت را پرداخت کرده است یا اندک، بلکه خدا بر وفق نیت ها پاداش می دهد. به همین سبب خدا در این آیه فرموده است که مثال کسانی که در راه خدا انفاق کنند دو گونه است. یک، وابل یعنی باران تند و شدید با قطره های درشت، و دوم تل یعنی باران نرم، یعنی نم نم باران، یعنی ریزش شبنم. کسی که توانایی نیروی واقع شایش دارد به خاطر دین بسیار خرج میکنند یا بتواند که خرج بکند، اما آدم فقیر به این حسرت یا به این گمان که ثروتمند با پرداختن پول هنگفت خوشنودی خداوند متعال را جلب می کند و مقرب وی می گردد یا برای انجام این کار سعی می کند یا قرب خدا را به دست خواهد آورد. و من که پول اندک دارم چطور بتوانم برای او برابری بکنم؟ خداوند متعال به خاطر این می فرماید همانطوری که زمین حاصل خیز از اندک باران یا شبنم می روید بهره میبرد، همینطور کسی که توان و مقدرت ندارد فداکاری اندک او قدر و اعتبار تل را دارد و آن فداکاری اندک در رویدگی برگ و بار نقش مهمی ایفا می کند. خدا ثمره قربانی ها را می دهد و هر عمل را بار می آورد. او از اوضاع و نیت های شما آگاه است، به این دلیل او قربانی های اندک شما را 2 برابر بلکه بیش از این بار آور خواهد کرد. باری پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که امروز 1 درهم بر 100,000 درهم سبکت جست. اصحاب عرض کردند یا رسول الله چطور مگر؟ ایشان صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند شخصی که 2 درهم دارد او یکی از 2 را در راه خدا فدا کرده و شخص دیگری دارای مال و ثروت می بود، او 100,000 درهم از اموال قربان کرد. این قربانی 100,000 درهم وی در مقابل دولت باقی ماندهش بسیار اندک بود. پس خدا نیتها را ثمر آور می کند و آن اعمال را بارآور می کند که در این چنین وضعیت انجام
داده می شوند. فقیر و مستمند را تسلی داد که نباید گمان کنید که قربانی اندک شما بی ارزش هستند، بلکه به جای اینکه این قربانی های اندک شما موجب تقویت ایمان های شما هستند، همانجا اسباب برای استواری و پابرجای جماعت را فراهم می سازد. بلکه قربانی هایی که با شور و اشتیاق و عشق و علاقه در راه خدا انجام می شود افضال خدا را جلب می کند. خدا همه اعمال را می بیند. پس این هدف را همیشه در نظر دارید که تمام اعمال را به خاطر حصول رضای خدا انجام بدهیم. اگر همه این طرز فکر را، روش را اختیار بکنند، در همان صورت انسان بتواند وارث حقیقی افضال خدا بگردد. در دوران حضرت مسیح موعود علیه السلام بیشتر پیروان ایشان مردم فقیر بودند، اما در فداکاری ها تا این حد پیشرفت کرده بودند که باری حضرت مسیح موعود آنها را مورد ستایش قرار دادند و فرمودند که میبینم که صدها چنین نفر عضو جماعت ما هستند که به سختی لباس دارند که روی تنشان در بر بکنند و به سختی شلوار یا شال به آن میسر می آید. آنها اموال و دارایی ندارند، اما از اخلاص و علاقه، محبت و وفایی غیر متناهیشان که گه به گه از آنها صدور می کند در طبعیت نوعی حیرانی و تعجب ایجاد می شود یا آثار و علائم آن از چهره هایشان عیان می گردد. ایمانشان چنان استوار و یقینشان چنان صادق و از لحاظ صدق و ثبات چنان مخلص و با وفا می باشند که اگر این بردگان اموال و ثروت و دلدادگان لذایز مادی از آن لذت مطلع گردند، آماده خواهند شد که در عوض این لذت تمام دار و ندار خود را قربان بکنند. علاوه بر این جایشان می‌فرمایند می‌بینم که این جماعت در اخلاص و محبت به طور فوق‌العاده پیشرفت کرده است و گاهی اوقات با نگاه کردن جوش محبت و اخلاص جماعت خود ما نیز شگفت آور می شویم. حتی دشمن نیز در ورطه حیرت فرو رفته است. پس پیشرفت در اخلاص و وفا و معیار فوق‌العاده جوش ایمان که امروزها نیز اظهار عملی آنان در اعضای جماعت حضرت مسیح موعود علیه السلام دیده می شود، بلکه پیشرفت در اخلاص و وفا در نو بیعت کنندگان نو احمدیان نیز تا این حد است، با وجود اینکه هنوز مدت آموزش و پرورششان خیلی کم است. این امر شگفت آور است که طی این اندک مدت آنها به این اندازه پیشرفت کرده‌اند، اما رابطه عشق و علاقه با غلام صادق آن حضرت صلی الله علیه وسلم و تعلق و اخلاص و وفا و خلافت گونه است که همچنان که حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که دشمن نیز در ورطه حیرت فرو رفته است که این چه چیزی است که در آنها این نوع تحول ایجاد کرده است. حتما آنان به سبب داشتن طبع نیک و سعادتمندی مورد فضل ویژه‌ای خداوند متعال قرار گرفته‌اند. این اظهار ادای حق بیت و طبع و سرشت نیک و رابطه عشق و علاقه با خلافت از اقوال و افعالشان عیان و ویدا می گردد. امروزها در حالی که دنیا در مادیت غرق شده است، آنها سعی دارند که با فداکاری های مالی بر یکدیگر پیشی بجویند تا رضای خدا را جلب کنند، چون آنها این معرفت را دارند و کسب کردند که انفاق فی سبیل الله، یعنی خرج کردن در راه خدا، یک وسیله برای جلب رضای خداوند متعال است. پس چه کسی بتواند ادعا بکند که اون جماعتی که مطابق به وعده های خداوند متعال است دست حضرت مسیح موعود
علیه السلام تأسیس شده است رو به زوال است. این جماعت برای گسترش و توسعه تأسیس شده است و هیچ کس نمیتواند که به این جماعت آسیبی برساند و به فضل تعالی در حال گسترش است. چون ذکر فداکاری مالی در جریان است، پس در رابطه با این چند رخدادها را تقدیم میکنم که چطور مردم با انجام فداکاری های ایمان و ایقان خود را نشان میدن و چطور خدا ایمانشان را ثبات میبخشد. سرالیون یک کشور آفریقایی است و شخصی که در منطقه دوردست آن کشور دارد زندگی میکند راجع به وی مبلغ بومی آنجا این بیان میکند که من به این منطقه برای بازدید رفتم. روزهای پایانی ماه بودند داشتند. میگذاشت من یک جماعت را برای پرداختن ایانه در صندوق وقفه جدید فراخواندم. مردم در مسجد حضور داشتند. او گفت که وقتی من آنها را به این امر متوجه ساختم، امام آنجا شیخ عثمان مقداری پول را برای پرداختن ایانه جمع کرده بود. آقای شیخ آن پول را پرداخت و گفت که با وجود که این صمیم قلب آرزو داریم که هدف وعده خود را ایفا کرده ایانه را بپردازی، اما در حال حاضر برای انجام این کار وسیله نداریم. به هر حال آنها به معلم گفتم که دست جمع دعا بکنیم. مبلغ محله بیان میکند که آنها با من دست جمع دعا کردن و همه با صدای بلند آمین گفتن. بعد از آن من سوار بر موتورسیکلت شده به مرکز جماعت برگشتم و بیان میکند که هنوز به مرکز جماعت نرسیده بودم که همان امام به من زنگ زد که من برای ملاقات با شما دارم به مرکز جماعت می آیم. خیلی متعجب گشتم که همین الان از آنجا اومدم، با وجود این آنها برای ملاقات زنگ زدن. وقتی آن مبلغ محلی به من پیش من رسید به هم گفت دعایی ما کرده بودیم این تأثیر گذاشت که بعد از اندک مدت یک عزیز من اومد و از جیب خود 100,000 لیون را بیرون آورد، روی دست من نهاد و به من بابت انجام امری برای دعا درخواست کرد. آقای شیخ گفت که با دیدن این همانجا به صدای بلند شروع به شعار زدن کردم. آن شخص شگفت زده از من پرسید که چی شده است. من بهش گفتم که ما برای پرداخت ایانه در صندوق که وقف جدید وعده داده بودیم، اما برای تکمیل آن وعده به مقداری پول نیاز داشتیم. همین الان از دعا فارغ شدیم که خداتر تو را فرستاده است و این پول را برای من مهیا ساخت و این امام یعنی شیخ عثمان تمام آن مبلغ را بالغ بر 100,000 لیون بود بیدرنگ در صندوق که وقف جدید هزینه کرد و پرداخت کرد. از لحاظ شان این مبلغ هنگفت بود، هرچند که از لحاظ ماندک است. یعنی اگر ما آنها را به پوند برگردانیم فقط 6.5 پوند خان بود. اما این فداکاری بزرگ از طرفشان که موجب جلب افضال الهی است، هرچند مبلغی که آنها پرداختند اخلاصشان است، گرچه نیاز و حوایج شخصی را داشتن اما برای خود نگذاشتن، بلکه بلا فاصله آنها را هزینه کردن. همین امثال و موقعیت است که 1 درهم بر 100,000 درهم سبقت می جوید. حتما خدا بر آنها نگاه محبت آمیز انداخته است. علاوه بر این نمونه ها تنها در یک جای فقط مردها یافت نمی شوند، بلکه در زنان دیده می شوند. همینطور چاد یک کشور است، مبلغ آنجا می گوید به فضل تعالی اینجا هم افراد بسیار مخلص شامل جماعت می شوند. بیشتر اعضای جماعت کشور چاد تازه بیعت کنندگان هستند.
یک زن که عضو جماعت احمدی است وعده کرده است که 70,000 فرانک جهت اعانه در صندوق وقف جدید خواهد پرداخت، اما نتواند که آن مبلغ را مهیا بسازد. اما یک شتر داشت. او شتر را در ازای 170,000 فرانک و طبق که وعده مبلغی را جهت اعانه در صندوق وقف جدید پرداخت و پول باقی مانده را برای خود نگذاشت، بلکه در صندوق اعانه های دیگر پرداخت. علاوه بر اینی کشور به نام توگوست آنجا یک احمدی است که شغل چوپانی را داشت و هرچه در می آورد در می آید از لحاظ حیث مالی خود در فداکاری مالی خیلی پیشی می جست. او وعده کرده اما نتوانست آن را ایفا بکند. نزدیک همانجا یک رودخانه قرار دارد. از آن رودخانه شن را می بردند. شبگاه او زحمت کشید و 2 کامیون شن را بار کرد و هرچه را کسب کرد جهت اعانه در صندوق وقف جدید پرداخت. چرا اینقدر زحمت کشید؟ با وجود تحمل این همه رنج هیچ مبلغی را برای خود نگذاشت، تنها برای این که آنها از معرفت برای حصول رضای خدا برخوردار گشتند. علاوه بر این اینجا سوال زنان یا مردان یا سالمندان نیست. کسانی که در نوجوانی قدم می‌نهند و بچگان از همین کیفیت برخوردار هستند. بلیز یک کشور آمریکایی مرکزی است. از اینجا بر مسافت هزارها مایل قرار دارد و خلیفه وقت هیچ وقت به آنجا نرفت. همه تازه بیعت کنندگان هستند اما یک نظریه را دارند. خواه افریقا باشد یا امریکا باشد یا جزایر باشد یا آسیا، همه یک نظریه را دارند. با همین آن تحول است که حضرت مسیح موعود علیه السلام ایجاد کرده اند. یک رخداد بدین قرار است که یک بچه سنش شاید 14 سال باشد او در صندوق تحریک جدید اعانه را پرداخت و من اینجا آن رخداد را بیان کردم. به این دلیل مردم بهش تبریک گفتند و کسی از کانادا بهش $200 جهت هدیه فرستاد که تو فداکاری کرده، پس این مقدار پول جهت جایزه از طرف من بگیر. اکنون آن بچه را ببینید. بچه است که در سن 14 سال قدم نهاده است. اگر از این جا کسی باشد بیدرنگ برای خرید گیم بازی مایل می شود. او گفت که قرار بود که کارت امنیت جمعی خود را آماده بکنم. برای انجام آن کار به $30 نیاز دارم. به این سبب $30 برای خود گذاشتم و $170 به صندوق اعانه هزینه کردم. او عضو خانواده فقیر است. بهش گفتند که این را برای خود بگذار تا نیاز خود را تأمین بکن. حتی اصرار هم کردند اما او بی نهایت اصرار کرد و آن مبلغ را به صندوق اعانه پرداخت. این است اولویت دادن دین بر دنیا. خدا کند که این فکر برای همیشه در آن بچه راسخ بشود و خدا از این فضای ماده پرستی وی را مسئول نگاه دارد. در ضمن نام آن بچه دانیال است. همینطور یک کشور جامائیکا است. یک خادم به نام آقای یاسین از آنجاست. از مدت طولانی بیکار بود. در کوچه ها چیزها همانند شکلات را می فروخت و زندگی می کرد و در آن وضعیت نیز نگران این امر بود که باید فداکاری مالی بکنم. وعده داده بود که در صندوق وقف جدید اعانه را خواهم پرداخت و سال رو به پایان است و چیزی ندارم.
آخرین کار او در پایان سال تحریک جدید آخر ماه دسامبر پیش مبلغ آمد و گفت که امروز $400 جامعیکایی را کسب کردم. 25% از آن الان $100 که دارم را در آینه وقف جدید می دهم. سپس نمونه و اسوه خارق العاده اخلاص و وفاداری احمدی یک کشور فقیر و تلاش جلب رضایت و محبت خداوند را ببینید. مردم میگویند که آنها فقیرند، ولی آنها فهم دین را از با سوادها بهتر درک می‌کنند و از نظر قلب ثروتمند هستند. شارژ گینی کراکری می نویسند که در اشرای اخیر سال مالی وقف جدید خطبه‌ای بر موضوع ارزش و برکات وقف جدید دادم و اقتباساتی از خطباتی که من یعنی خلیفة المسیح داده بودم آن را بیان کردم و مردم جماعت را تشویق به فداکاری مالی کردم. وقت خطبه تمام شد، یک احمدی فقیر که مخلص بی نهایت از پولی را که در جیبش بود در حدود 218,500 فرانک بیرون آورد و آن را به اعانه وقف جدید پرداخت. وقتی پرسیدم که از مبلغ زیادی شما داده ای و پارسال هم مقدار زیادی داده بودید، دلیل این چیست؟ گفت که این گفته خلیفة المسیح در دلم جایگزین شده است که فرمودند که در دل مؤمن دو محبت نمی گنجد. مردم باید یا با خدا محبت کند یا با مال خود. همین علت است که وقتی هر وقت فرصتی دارم سعی میکنم تا با عمل خود این را ابراز بکنم. گفت که ایمان من مثل ابو بکر نیست که همه اموال خانه را در راه خدا خرج میکنم، بلکه میتوانم تمام مال جیبم را در راه خدا خرج کنم. و همین چنین درخواست دعا میکنم که برایم دعا بکنید که خداوند به من ایمان حضرت ابو بکر رضی الله عنه عطا فرماید. دلیل بزرگ دیگر این است که از زمانی که من شروع به شرکت در افزای فداکاری مالی کرده ام، خداوند متعال مرا با ثروت ایمانی غنی ساخته است. ایمان من نیز شروع به افزایش کرده است و تغییر خارق العاده ای را در خود پیدا کرده ام. این تفکر و فهمی است که در بسیاری از باسوادها یافته می شود. سپس خداوند متعال اسباب رشد ایمان را نیز فراهم می کنند. رخداد دیگری درباره این دارد. گینی کراکری یک کشور با یک احمدی از گینی کراکری هست، آقای الحسن، وی میگوید که پول اعانه را در پاکت خود گذاشتم و روی میز گذاشتم. تجارت میکرد و به دلیل مشغله کاری نتوانستم آن را به مسجد بفرستم. یک دفعه یادم میومد و پول را به رانندم دادم تا به مسجد اعزام شود و او را فرستادم که برود و اعانه را پرداخت کند و من برای کار بیرون رفتم و همچنین حین وقت بیرون بود اداره همسایش آتش گرفت و خاکستر شد. میگوید که مردم به من شروع به تماس تلفنی کردند که در اداره شما آتش سوزی شده است. بنابراین سریع به آنجا رفتم. سپس گفت با خودم فکر کردم که چگونه ممکن است منم فداکاری در راه خدا فداکاری میکنم، اما به آیه های به نشان های خداوند متعال ببینید و نگاه بکنید که چگونه خداوند متعال با وجود دیوار بسته بودن با اداره دیگر که خاکستر شده بود، دفتر من در این کاملا سالم مانده بود و در آن زمان پول شرکت زیادی در این اداره وجود داشت. 2 اداره مجاور آنها بودند
آنها در این حادثه و این رخداد حادثه سوختند، اما دفتر او دست نخورده باقی ماند. پس میگوید من فوراً فکر کردم که این فقط و فقط یک نعمت آنه است، پرداخت آنه است و در عین حال علم در این افراد هم وجود دارد. میگوید که فکر من به این الهام حضرت مسیح موعود علیه السلام رفت که این آتش بنده تو است، بلکه بنده بندگان تو است. اما میگوید که خداوند متعال از این طریق بنده حقیر حضرت مسیح موعود علیه السلام را از آسیب حفظ کرد. سپس یک رخداد امیر گامبیا توصیف میکنند. یک معلم جماعت های منچکی تعریف میکند که یکی از دوستان سامبوبا وقتی خطبه مرا در مورد وقف جدید در سال گذشته گوش کرد و وقتی سال نو اعلام شد و وقتی وقایع را شب دادم و پس 500 دلاسی داد و پرداخت و میگوید که خداوند متعال او را آنقدر برکت داد که امسال محصولشان 2 برابر شد. بار آورد، سپس 500 دلاسی وعده کرد ولی بعد 1000 دلاسی داد. بعد میگوید که در آمدش که از زمینداریش بود 10 بسته ارزان که زکات آن را داده بود در آمدش امسال چنان بود که 50 بسته داده. به همین ترتیب زکات بادام زمینی را در چند گونی شاید 2 گونی زیاد می دادند. می گوید محصول دوستان احمدی که مستمر در ایانه هستند بهتر از قبل است و دوستان غیر احمدی هم میگویند که در جماعت احمدی چیزی است که هر وقت عامشان در راه خدا انفاق میکند عمل کرده محصول آنها افزایش مییابد. سپس نمونه هایی از فداکاری های نه تنها احمدی ها و عشایر آفریقا یا برخی از کشورهای فقیرتر بلکه بومیان کشورهای ثروتمند که ایمان دارند نیز وجود دارد. مبلغ آلمانی می نویسد که از لحاظ از جماعت از خواسته شد که اعانه ها افزایش دهند. همسر رئیس این جماعت احمدی آلمانی است و بسیار مخلص است. آنها وقتی بهش گفته شد که ما هم می‌خواهیم که اعانه این جماعت را افزایش پیدا کند و این هم در لیست خیرین خوب قرار بگیرد، بنابراین اون 19,000 یورو پرداخت کرد. این خانم آلمانی که نوموبایلی است دیر شده که احمدی است 9,000 یورو داد و گفت که من این پول را برای خرید ماشین جمع کرده بودم ولی دلم اینقدر از این امر جوش گرفته است که اسم جماعت ما در نظر خلیفه ما می آید که من این تمام را می پردازم و برای این که رضای خدا به من نصیب بشود. سپس آلمان یک دانشجوست که وعده ادای 500 یورو کرد و والدینش ازش پرسیدن که چطور شما این را پرداخت خواهید کرد و گفت که برای پرداخت میکنم و میگوید که پاسخش از طرف دانشگاه اینطور دریافت کرد که از جانب دانشگاه کمک هزینه داده می شود و شما در آن هستید و شماره حساب خود را بفرستید تا هزینه کمک به شما داده می شود و مقدارش 1000 یورو بود.
میگوید که خداوند متعال 2 برابر وعده‌ام را عطا کرد. سپس یک مثال از انگلستان هم هست. یک آقای بالم بیگ است. وقتی در هدف وقف جدید چندین به هدف وقف جدید نارسیده بود و وعده خودش زیادی داد. سپس میگوید که روز دیگری از ادای ایانه هنوز چیزی کم بود. او گفت روز بعدی که پرداخت کردم نامه ای از شورای محل دریافت کردم که در آن مبلغ زیادی برای هزینه خدمت درخواست شده بود. تازه داشتم به این فکر میکردم که وقتی پیام وقف جدید را گرفتم ابتداً همان وقت ایانه را پرداخت کردم. روز بعد نامه ای از شورا دریافت کردم که مبنی بر عذرخواهی بود و در آن نوشته بود که نامه مطالبه قبلی را اشتباه ارسال کرده بودم. بعد از انجام تعدیل شما مجبور نیستید به ما پول بدهید، ما باید به شما پول بدهیم. میگوید که ایانه وقف جدید که داده بودم نسبت آن این پول 10 برابر آن بودم. اینطور خداوند متعال برای ثبات قدم و ازدیاد ایمان به عزی خودش برمیگردند. سپس مثال دیگر از هندوستان در ضمن عطا کردن داریم فداکاری داریم. سال اختتام وقف جدید را جماعت یاد گیریه نام داده شده است. محاسب می نویسد که من به آنجا رسیدم و برای پرداخت ایانه وقف جدید درخواست کردم و وی گفت که من 1500 روپیه برای کسی در جیبم دارم و خیلی مهمند و شما ایانه وقف جدید از من طلبیده اید و دارم فکر میکنم که الان چه کار کنم که اگر به شما ایانه پرداخت کنم چطور به اون شخص پولش را پس میدهم و فی الفور پول جور نمی شود. ولی گفت مشکلی نیست، من ایانه پرداخت میکنم و رفت. منشی وقف جدید روزی بعدی وقتی به مغازش رفت آن شخص پول هنگفتی در دست داشت. وقتی به شما ایانه پرداخت کردم و برگشتم از بعضی جا پول به دستم رسیدند و الان هزارها روپیه دارم. خدا در این کار برکت عطا فرموده است. الان بعض افراد هستند که ثروتمند هستند، از لحاظ دنیوی شاید نباشند ولی از لحاظ جماعت مردی است که از کرلایی و 1 میلیون روپیه آن پرداخت کرد. خانومش از مسیحیت به احمدیت گرویده است و بسیار نماز و دعا می کند و خانم با اخلاص است و موسیقی هم است، بلکه هر دو زن و شوهر موسیقی‌اند. میگوید که ما به خانه ایشان رفتیم، خانم چک 500,000 روپیه داد. من گفتم که شوهرت الان 1 میلیون روپیه داده است. آن خانم پاسخ داد که این تمام برکات از ایانه ها گرفته ایم، به خاطر این دلم میخواهد که همیشه ایانه پرداخت کنم. از برکت این در تجارت سود برده ایم، ما هیچ وقت از ایانه ها دست نمی کشیم. سپس مبلغ مالی می نویسند که در شهر کایی ما بر شبکه رادیو بر موضوع قربانی، اهمیت مالی و وقف جدید و اهداف آن برنامه درست کردیم و بعد از این به جماعت ها ویزیت کردیم. تمام افراد جماعت در حد توان ایانه پرداخت کردند. یک نومبای وقتی این برنامه را گوش کرد کل بست
که من حتما به جماعت احمدیه چیزی پرداخت میکنم و از کسی عقب نمیمانم. گفت که وی گفت که من به جنگل رفتم، هیزم خشک جمع کردم و همونجا از این هیزم خشک زغال درست کردم و سپس به روستای خود بردم و با جماعت 20 گونی های زغال اعانه دادم. هر کاری که این آدم فقیر می توانست انجام داد به هر حال 50,000 فرانک داد و می گوید که من مطمئنم که فداکاری کردم. از پولند شخصی می نویسد در آخر سال وقتی مبلغ جماعت برای اعانه وقف جدید فراخوان، من 100 سوزولوتی داشتم. این اسکناس پولندی است. می گوید آن روز جلسه قادیانم برگزار می شد و قرار بود که سخنرانیم را هم گوش بکند. بسته اینترنتی او رو به پایان بود. می گوید که چطور بتوانم خطاب را گوش کنم. دلم آرزوی شنیدن داشت. به هر حال من در عوض 20 زالوتی بسته اینترنتی کردم. واطب که 28 زالوتی یکی از روستای من 12 زالوتی به من بدهکار بود. گفت یادم نبود حالا این بگیر. وقتی به خانه اومدم گفت حساب را دیدم و میگوید که روز 28 دسامبر چون از کار برمیگشتم یکی از دوستای من 12 زالوتی به من بدهکار بود. گفت یادم نبود حالا این بگیر. وقتی به خانه اومدم گفت حساب را دیدم و نمیدانستم چطور از منابع مختلف 1290 زالوتی به حسابم رسیده است، زیرا کارخانه‌ای که در آن کارمند بودم از 3 سال هرگز پول اضافی نداده بودند. به دلیل اعانه وقف جدید این پول در حساب من آمده بود. میگوید و این چنین 1300 زالوتی گرفتم، سپس 300 زالوتی دیگر اعانه پرداخت کردم. سپس میگوید که لطف خدای دیگری به این صورت اتفاق افتاده است. در جایی که پسرم کار میکنم در تمام سال یک بار در اکتبر یا نوامبر حقوقش اضافه می شود. در اکتبر امسال یک بار حقوقش افزایش پیدا کرده بود، اما به 31 دسامبر دوباره حقوقش افزایش پیدا کرده و میگوید که ایمان ما را هم بیشتر کرده. در تانزانیا یک در منطقه شیانگا گروهی است که تازه نومباین هستند و کم کم به سیستم مالی می پیوندند. معلم آنجا می نویسد که یکی از دوستای آقای رمضان که در سال گذشته بعید کرد او طبق استطاعت خود اعانه وقف جدید و تحریک جدید را اعلام کرد و قبل از پایان سال 2 برابر اعانه پرداخت کرد. او در مناسبت دیگر از طرف خانواده خود که طی زمین کوچک به جماعت نام برد، سایر مردم روستایی که در آن زندگی می‌کنند بسیار شگفت زده شدند. برخی با شوخی به او می‌گفتند که ثروت خود را در راه دین به این زودی خاتمه خواهد داد، اما او به معلم گفت که فقط با پیوستن به جماعت احمدی واقعا اهمیت و معنای فداکاری مالی را فهمیدم. میگوید از زمانی که در راه خدا فداکاری را آغاز کردم در کار خود برکت یافتم. مردم هرچه بگویند، اما در حقیقت در طول این سال توانست که بیشتر قطعه های زمین کوچک در مناطق مختلف بخرد و 2 تا خانه بسازد. همه اینها در نتیجه فداکاری مالی در راه خدا و برکت نام بردن قطعه زمین کوچک به جماعت است. سپس رویداد مورد سیرالیون است که آنجا نووردا نومباین چطور در ایمان و اخلاص پیشرفت میکنند. مبلغ منطقه پورت لوکو آقای جبرائیل میگویند که
گروه نوارد را درباره وقفه جدید تحریک کردیم. گروه نو تشکیل شده است. در آن هنگام پیرزنی با کمک یک بچه نزد من آمد و گفت که من به پول اعلام نکردم، اما این 2000 لیون را برای اعانه وقفه جدید آورده. مبلغ محلی گفت چرا اذیت کرده و مرا اینجا نطلب کردید؟ من خودم نزد تو خواهم آمد. جواب آن پیرزن را گوش کنید. او یک زن فقیر است و ظاهراً بی سواد است. میگوید من پول اندک داشتم و شایسته نیست که تو را به خانه فرا بخوانم و من که میخواهم کل ثواب را بگیرم. من پس به خاطر این خودم آمدم که آن را بدهم. مبلغ منطقه سین پدرو در ساحل آج میگویند که یکی از اعضای جماعت آقای کولی بالی است که در ماه رمضان به من تماس گرفت و از من در مورد اعانه وقف جدید پرسید که آیا هنگام رمضان بیشتر پرداخت کردن لازم است؟ من به گفتم که اسوه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و حضرت مسیح موعود علیه السلام این چنین بود که بیشتر در راه خدا انفاق می کردند. درباره ارزش وقف جدید و تحریک جدید نیز توضیح دادم که چگونه در کار اسلام خرج می شوند. آگاه کردم به ایشون اگرچه واجب نیست بلکه طبق استعداد باید در تحریکات های مالی در طول ماه رمضان بیشتر شرکت بکنند. به هر حال وی که از قبل 20,000 فرانک اعانه پرداخت می کرد قول داد که آینده نه تنها در ماه رمضان بلکه ماهانه علاوه بر اعانه های واجب قبلی خود 30,000 فرانک زائد اضافه پول خود پرداخت کرد و پول اضافه و به ویژه برای وقف جدید و تحریک جدید خود داد و همچنین قول داد که انشاءالله تا پایان امسال این پول اضافی را برای وقف جدید است نیز افزایش خواهد داد. و میگوید لطف خداست که وی از ماه رمضان تا اکنون در ابتدای ماه هر ماه اعانه های واجب را با دقت پرداخت می کند تا آنجا که به نشر اسلام مربوط می شود و با بحث مصارف است. پس در اینجا هم ذکر می کنم که خداوند متعال در سال گذشته به جماعت توفیق داد که در سال گذشته 1807 مسجد بسازد و علاوه از این در آفریقا 105 مسجد در حال ساخت است. همین گونه 144 خانه مأموریت تأسیس شد که اکثر آنها در آفریقا هستند و 45 خانه مأموریت در دست ساخت هستند. علاوه بر این در جایی که ما نمیتوانیم بلافاصله یک خانه مأموریت بسازیم ساختمان ها اجاره داده می شوند. 131 خانه مأموریت و خانه های مبلغین در کشور آفریقایی اجاره داده می شود. 632 خانه مأموریت دیگر نیز در کشورهای آسیا اجاره داده شده است. با این حال اینم به شما بگویم که بیشتر کمک های مالی وقف جدید معمولا صرف کشورهای آفریقایی می شود. وقتی ساخت مسجد هم ذکر شده این کار به این راحتی نیست. مخالفان نیز در همه جا با مخالفت روبرو هستند، اما جماعت برای رضای خداوند متعال همه کارها را انجام می دهد و پیمان خدا برای پیشرفت جماعت هم هست. پس یاری خاص خداوند متعال نیز ناشامل می شود. یک اتفاق از منطقه کنگو کنشاسا را نقل می کنم. مبلغ اونجا می نویسد که اینجا جایی به نام بندرو ریجن است. 2 سال است که در بندرو ریجن جماعت تأسیس شده است. ساخت مسجد در حال انجام است.
مسلمانان سنی برای آزار دادن احمدی‌ها و شکایت کردن و در دفتر دولتی از هیچ کوششی دریغ نکردن وقتی هیچ موفقیتی نیافتن شروع به تهدید به کشتن کردن، اما مخالفان به هیچ طور موفق نشدند و طرف دیگر کار ساخت مسجد ادامه داشت. یکی از دوستان احمدی که در آنجا بر کار ساخت نظارت می‌کند میگوید هنگام ساخت مسجد روزی استاد دانشگاه که مسیحی است پیش ما آمد و در ساخت مسجد کمک شروع کرد. حتی احمدی‌ها که از دور و بر شن می آوردند و آنان بارکش را می کشید. از یک طرف مخالفان نقش خود را ایفا می کنند و از طرف دیگر خداوند متعال دیگران را برای کار وامی داد. مردم نیک سرشت از این طریق هم متصل می شوند. سپس رویدادی که از کامران است در آنجا در منطقه بوادا سینج غالب اهالی مسلمانان مانند. این منطقه نام برده نام یک محله شهر دولاست. میگویند که در آنجا 2 سال پیش جماعت احمدی تأسیس شد و هنگامی که اعضای آنجا شروع به ساختن مسجد کردند و از طرف رئیس آن منطقه نامه رسید که کار ساخت و ساز مسجد را متوقف کنید، جماعت کار را متوقف کرد. هنگامی که تحقیق شروع شد معلوم گشت که نهضت مسلمین به استاندارد و تمام مسئولان مربوط نامه ها نوشتند که جماعت احمدی سازمان تروریستی است و هیچ ربطی به اسلام ندارند، لذا نباید اجازه داد که مسجد بسازند. همین شایع پراکنی است که کشورهای اسلامی معمولا انجام میدهند و آخوندهایشان هر جایی که بروند به آن دست میزنند. به هر حال اعضای جماعت به من نامه ها نوشتند و خودشان نیز به دعا مشغول شدند و استاندارد و مسئولان مربوط هم تماس گرفتند. میگویند که پس از 1 ماه رئیس شهر ما را به دفتر خود فراخواند و همچنین رئیسان نهضت‌های مختلف اسلامی را نیز احضار کرد. سپس شروع به قرائت گزارشی کرد که ما به شکایت مسلمانان کار ساخت مسجد جماعت احمدی را متوقف کرده بودیم، اما از مناطق مختلف کامران گزارش جمع کردیم متوجه شده ایم که جماعت احمدی در متجاوز از 200 کشور فعالیت می‌کند که از 15 سال گذشته در کامران نیز فعال است. در چندین نقطه آن مساجد بنا کرده است. خلاصه خدمت جماعت را تعریف کرد و همچنین خدمات جماعت مربوط به خدمت خلق را هم تعریف کرد و افزود آنها در بسیاری از مناطق پمپ آب زده‌اند و ایتام را می‌پرورند و به دانشجویان در میادین علمی کمک می‌کنند و همچنین علیه سازمان‌های تروریستی همواره در تریبون‌های مختلف صحبت می‌کنند و برقراری امنیت و تسامح نسبت به پیروان ادیان دیگر را آموزش می‌دهند و می‌گویند که در عصر حاضر جهاد با شمشیر واجب نیست بلکه جهاد با قلم است که باید پیشه شود. تمام این نکات را وی در گزارش خود برای آن رهبران مسلمان قرائت کرد و سپس این هم تعریف کرد که کبار مسلمان و افراد دیگر در جلساتشان شرکت میکنند، لذا هیچ دلیلی نمیماند که کار ساخت مسجدشان را متوقف بکنیم. پس آنان اینجا هم میتوانند مسجد بسازند. تعریف میکنند که به محض پایان یافتن این گزارش تمام رهبران مسلمانان که در آنجا حضور داشتند بلند شدند گفتند که اینان کافرند و ما آنها را کافر میدانیم و این گزارشی که تهیه کردید بدون هماهنگی با ما آماده کردید، اما صحبت‌های آن را قبول نداریم. مدیر شهر با عصبانیت با آنها گفت من کار خود را خود بلدم، شما از اینجا تشریف ببرید. به هر حال آنان ساکت شدند و او خطاب به افراد جماعت گفت شما می توانید مسجد خود را بسازید. تأثیر نیک خدمات جماعت احمدی به هر انسان عاقل مجبور می‌کند که جماعت احمدی را بستاید. هنگامی که جهت جلب رضایت خدا کارها انجام می‌شوند، آنگاه خداوند متعال خیلی یاری رسان را نیز می‌فرستد و خودش موانع مخالفان را برطرف می‌سازد. چطور افضال و الطاف الهی بسیار وفور نازل می شود. یک رخداد مربوط به آن را نیز تعریف می کنم. گزارشی از منطقه غربی غناس می گویند در عصر تبلیغ بیشتر از 60 نفر بیعت کردن در روستا. مسجد جماعت احمدی کوچک و خشت‌های گلی بود. با توجه به موفقیت های ما مسلمانان غیر احمدی روبرو
اوی مسجد ما مسجدی بسیار زیبا و سنگی درست کردن و توسط این مسجد کوشیدند که افراد تازه آمدی ها را به سمت خود جذب کنند و بعضی از افراد که ضعف ایمانی داشتند به ستمشان هم رفتند. بعدا جماعت احمدی هم مسجدی بسیار زیبا و بزرگتر از مسجدشان ساخت. حال به فضل خداوند متعال نه تنها اعضای جماعت احمدی به آن مسجد می آیند بلکه تعداد زیادی از افراد غیر احمدی نیز در آن می آیند و مسجد ما پر از نمازگزاران شده است و مسجدشان پاک خالی شده است و یا بسیار کم افراد در آنجا نماز می‌خوانند. برای تعلیم و تربیت تازه آمدی ها روزانه کلاس ها برگزار می شود و به فضل خدا در نتیجه آن در آن جماعت در حال پیشرفت است و تعداد اعضا در حال افزودن است. رخدادهای فراوانی است که حاکی از افضال و الطاف الهی است. خداوند متعال وعده های خود را وفا می کنند و وعده هایی را که او به حضرت مسیح موعود علیه السلام داده بود وفا نموده و از غیب یاری می رسانند و در آینده نیز خواهد رساند انشاءالله. او فرصت را در اختیار ما قرار می دهد که برای جلب رضایتش در راهش انفاق کنیم تا وارث افضالش باشیم. خداوند متعال به ما توفیق بدهد که بتوانیم افضال و الطافش را جلب کنیم. حال طبق که سنت مرسوم گزارش مختصر درباره سال گذشته 2021 صندوق وقف جدید را تقدیم خواهم کرد و از این ماه یانوی سال جدید 2022 هم شروع شده است. گزارش سال گذشته بدین قرار است که سال گذشته 60مین سال این صندوق که نام برده بود و جماعت احمدی توفیق یافته است که در آن 11,200,000 پوند فداکاری مالی تقدیم بکند و این مبلغ نسبت به سال گذشته 742,000 پوند بیشتر است. با توجه به این شرایط اقتصادی جهان این فداکاری شامل بسیار لطف و فضل خداوند متعال است. این سال نیز جماعت احمدی برطانیه به لحاظ جمع آوری مجموعی رتبه اول را کسب کرده است چون ارز پاکستان بسیار افت کرده است لذا موقعیت آن بسیار پایین رفته است ولی با وجود آن اعضای جماعت پاکستان طبق که توان خود دارند فداکاری می کنند. در هر صورت به لحاظ رتبه بندی بریتانیا اول آلمان دوم است. به لطف فضل خدا بریتانیا امسال فداکاری بسیار خوبی را ارائه داده است و تفاوت زیادی بین مبلغ فداکاری آلمان و بریتانیا وجود دارد. سپس سوم کانادا است و سپس به ترتیب جماعت آمریکا، هند، استرالیا، اندونزی، جماعتی از خاورمیانه، غنا و بلژیک است. به لحاظ فداکاری آحاد آمریکا اول، دوم سوئیس و سوم بریتانیا است. به لحاظ فداکاری مجموعی در آفریقا جماعت‌های ممتاز اول غنا و سپس به ترتیب موریس، نیجریه، بورکینافاسو، تانزانیا، سیرالیون، لیبریا، گامبیا، اوگاندا و بنین در رتبه دهم قرار دارد. به فضل خدا تعداد فداکاری کنندگان 1,445,000 است. ده جماعت بریتانیا که به لحاظ جمع‌آوری مجموعی در این صندوق ممتازند به ترتیب زیرند: اسلام آباد، فارنهام، وستر پارک، چیم جنوبی، آلترشت، برمینگم جنوبی، والسال، جلنگم و لیگفردیول. 5 ناحیه ممتاز به لحاظ فداکاری مجموعی اول ناحیه بیت الفتوح، سپس به ترتیب اسلام آباد، مسجد فضل، بیت الاحسان، میدلندز. از دفتر اطفال 10 جماعت ممتاز بدین قرارند: اول اسلام آباد، سپس به ترتیب آلترشات، فارنهام، رونهمپتن، گیلفرد، میشن پارک، بیت الفتوح، والسال، برمینگم غربی است. به لحاظ جمع‌آوری مبلغ 5 امارات ممتاز آلمان بدین قرارند: اول هامبورگ، فرانکفورت، فراسکیرو، ویسبادن، دوتسنباخ. به لحاظ جمع‌آوری 10 جماعت‌های ممتاز آلمان: اول رویدمارک، رودگاو، نویس، رودزهایم، مهدی آباد، فریزبرگ، هاناو، فلورس،
هایم فراگنتال کولمبونز اوریندونز. از دفتر اطفال 5 ناحیه ممتاز آلمان بدین قرارند: اول هامبورگ، سپس به ترتیب هیسن جنوب غربی، تاونسن جنوب غربی، هیسن میتیراین لندفورنز. امارات ممتاز کانادا به لحاظ جمع آوری به شرق زیلند: اول حدیقه احمد و سپس به ترتیب ملتن غربی، برادفورد، درهم ملتن، رجاینا آتوویست، وینگیم مونتون، رجاینا آتوویست، وینیپگ، همیلتن، ماونتین ابتس فولد است. امارات ممتاز دفتر اطفال بدین قرارند: اول وان، سپس به ترتیب پیس ویلیج، کلگری، تورنتوی غربی، برمنتن غربی. 5 جماعت ممتاز دفتر اطفال: اول حدیقه احمد، سپس به ترتیب برادفورد، درهملند، میلتن غربی است. 10 جماعت ممتاز آمریکا به لحاظ جمع آوری اعانه بدین قرارند: مریلند، لاس انجلس، دیترویت، سیلیکون ویلی، بوستون، آستن، فینیکس، سیراکلو، لاس وگاس و فیچبرگ. از دفتر اطفال 10 جماعت ممتاز به ترتیبند: مریلند، لاس انجلس، سیتل، لندوستن، سیلیکون ویلی، ونکس، فیچبرگ، لاس وگاس، راین. 3 جماعت ممتاز به لحاظ اعانه دهنده افراد بالغ در پاکستان: اول لاهور، دوم ربوه، سوم کراچی است و رتبه بندی بخش‌های چندین بدین قرار است: اول اسلام آباد، سپس به ترتیب فیصل آباد، گجرات، گوجرانواله، سرگودا، ملتان، عمرکوت، حیدرآباد، میرپورخاص و دیر غازی خان است. به لحاظ گردآوری مجموعه اعانه وقف جدید 10 جماعت ممتاز به ترتیب زیر قرار دارند: جماعت شهر اسلام آباد، دیفنس لاهور، تاونشپ لاهور، کلیفتن کراچی، داروزیک لاهور، مادل تاون لاهور، گلشن آباد کراچی، سامان آباد لاهور، عزیز آباد کراچی، علامه اقبال تاون لاهور. 3 جماعت ممتاز دفتر اطفال: اول لاهور، دوم کراچی، سوم ربوه است. از دفتر اطفال رتبه بندی بخش‌ها به ترتیب زیر است: اسلام آباد، سیالکوت، راولپنڈی، سرگودا، فیصل آباد، گجرات، حیدرآباد، میرپورخاص، عمرکوت و نارووال. جماعت هایی که فوق‌العاده امسال تلاش کردن به شهر زیرند: دریگ رود کراچی، نورپور لاهور، جماعت شهر گوجرانواله، فیصل آباد، جماعت شهر پشاور، دہلی گیٹ لاہور، کوتلی آزاد کشمیر، ننکان صاحب. 10 استان ممتاز هند بدین قرارند: کیراله، جموں کشمیر، تامل نادو، تلنگانه، کرناٹکا، اوریسه، پنجاب، بنگال غربی، دہلی، مہاراشٹر. 10 جماعت ممتاز به لحاظ گردآوری اعانه صندوق وقف جدید به ترتیب زیرند: حیدرآباد، قادیان، کیرالای، پاتاپریوم، کومباتور، بنگلور، کلکته، کالیکت، ریشینگر، میلیا پالیم. 10 جماعت ممتاز استرالیا به ترتیب زیرند: ملبورن، لانگوارن، کاسل هیل، مورسیدن پارک، ادلید جنوبی، ملبورن برک، پرت، پیزت، ادلید غربی و لوگان شرقی. از اعانه دهندگان بالغ جماعت‌های ممتاز استرالیا به شهر زیدند: ملبورن، لانگوان، کاسل هیل، مورسیدن پارک، ادلید جنوبی، ملبورن برک، پرت، پنریت، ادلید غربی، بلک تاون، کمبرا. از دفتر اطفال 10 جماعت ممتاز بدین ترتیبند: ملبورن لانگ وارن، ادلید جنوبی، ملبورن برک، لوگان شرقی، پرت، کاسل هیل، ملبورن شرقی، ماونت درویت، بنریت و بریسبن مرکزی. این شرح رتبه بندی هاست. خداوند متعال در اموال و نفوس تمام فداکاری کنندگان بی نهایت برکت عطا بکند.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله